سکشن اول بود، سکشن یک بود، بیایم درستش کنیم. نمیشه همجوری اولش کرد. این H1 سکشن اول و H1 هم بودش یا H3 سایزش رو بکنید مثلا 25 پیکسل که این شکلی نشه. ببینید به هم نریز. با الان درست شد. تو این سایز خوبه، یعنی تا اینجا. الان باید ببینیم پایینی هم با هم میریزن یا نه. نه خوبه. خب میتونید تو این سایز دیگه میاد دارید میاد اینجا، میتونید اینا رو نه تکش نکنم، بذارم با همین دوتایی باشن. من میگم پروداکت و از خود پروداکت باید شروع کنم. میک پروداکت اینجا کپی میگیریم تا به انتها شروع میکنیم دستکاری کردن دیگه. چقدر زیاد شد CSSش. خب تا اینجا فقط 200 خورده خط برای نوشت. بیایم این رو جمعش کنیم. فعلا بیایم تو این مسیر. خب بیایم اینجا و تو این سایز هم قرار بدیم. الان خب طبیعتا تو این سایز هم اوکی. بیایم ببینیم ایراداتش کجا میرسیم هم دیگه. خب اینجا رو میبینی این دیگه تا به اینجا اوکی بود. اینجا ببینید جا نشد اصطلاحا. میتونیم اینجا به خاطر مارجیناست و یعنی اصطلاحا ببینید کنار هم دیگه جا نمیشه. خب تا به اینجا یه ذره دیگه میریم چیز میشه، میریزه به هم. تا اینجاش خوبه. خب اولی کاری که میکنیم بیایم تو سکشن شماره یکم اول درستش کنیم. سکشن شماره یک رو پروداکت مقدار پدینگ رو 50 پیکسل دادیم درسته. NTH چایلد این پروداکت همون 49% این رو بکنیم همون 49% فعلا و این تو این سایز دیگه که تا اینجا با هم دیگه اوکی هم، یعنی در واقع مشکلی ندارم تا اینجا. خب میتونید همون 49 مثلا نیم هم بذاریم. بیاییم بذاریم اینو میتونیم با مارجین ها رو کم بکنیم و نذاریم اتفاق بیفته. مارجین لفت رو بذاریم مثلا 2 پیکسل ببینیم کنار هم دیگه قرار میگیرن یا خیر. آره بهتر شد. حالا میتونیم در واقع بگیم که تا اینجا میبینیم با هم میاد. مارجینش رو کم کردم 2 پیکسل هم نزد 5 تا بود بذاریم 4 بزنم کار میکنه. 1 پیکسل ازش کم کردم. آره 1 پیکسل ازش کم کردم و با هم اومدن کنار هم دیگه قرار گرفتن. خب اینا میبینید تو این سایز ها کاملا با هم اوکی یعنی مشکل. البته این ریخ با هم، اینا اوکی هن و این هم ریخ با هم دیگه. سکشن یک سکشن NT چایلد یک H1ش 40 هستش اوکی. این کلمش 25 رو بکنید 20 ببینیم آیا درست میشه. خوبه. آره 20 بر میذاشتیم و اون تهیه هم ریخ با هم. اینا هم اوکی هم. این میشه تگه میشه تگه H2 این رو بکنیمش مثلا 15 پیکسل. نه روی این نبود. این چیزه میشه NTH5. خب میشه بالایش رو اشتباهی نمید بکنیم. خب به این شکل مثلا 15 هم نزد بکنیم مثلا 18 چه شد. خب به این شکل تا به اینجا تقریبا میبینید الان میارم اینجا اوکیه. خب تا به اینجا. خب از اینجا به بعد میتونیم بندازیم همه رو زیر هم دیگه بیایم کل صفحه رو بگیره. یه نیم بندازیم دوتا کنار هم دیگه. خب چون اومد تو 768 نمیخوام قیافش با هم بریزیم. خب میام و کپی میکنم. میخوام دستکاری کنم. میام و کپی و مقادیری که دارم میخوام کپی کنم و یه ترفند دیگر بیاره بکنم. کلا کپی تا سر پروداکت. نکنی کامنت رو کمکتون میکنه که راحت پیدا کنید. من کامنت ها دارم نگاه میکنم و راحت
پیدا میکنم ابتداش کجاست و انتهاش کجاست. خودم رو در واقع دیگه اذیت نخواهم کرد. خب اینجا کنترل سی رو میذارم و میام اینجا تو این سایز میرم پایین قبل از که به این دوتا سایز برسم و اینجا شروع میکنم تغییرات رو. نگاه که چقدر این بزرگ بوده این about نه products. خب این products دیسپلیش رو کردیم، مقدار فلکس هستش و رپ هستش. خب این میتونید دیگه دیسپلیش رو بکنید چی؟ بشه نو رپ، این از این و رو هم نباشه دیگه، بشه کالم نشکنن و زیر در واقع بیان به این شکل قرار بگیرن. بریم ببینیم چه میشود هر کدوم از اینها. این پدرشون هم که سکشن این پروداکت هستش هیت بهش ندیم دیگه، حواستون باشه. بزنیم میاد میبینید به این شکل شد. الان اومدن زیر هم دیگه قرار گرفتن. اوکی، حواستون به این باشه. چرا؟ چون من اومدم گفتم که بشه فلکس از کالم نو رپ. خب ویتسشو گشتید 49 میتونید بذارید 80%. خب و سمیکالون قرار بده بشه اینقدر و بیاید از مارجین به جای مارجین لفت از مارجین کلا مارجین همون مارجین لفت میتونست استفاده کنه. از بیایم دارم فکر میکنم که راحت بتونم بکشمش وسط. میتونیم از مارجین استفاده بکنیم صفر اوتو، به جای صفر اوتو مثلا بزنیم 10 پیکسل. خب بذاریم به این شکل 10 پیکسل اصلا میگه 10 پیکسل زیاده ولی خب 10 پیکسل زیاده. 5 تا از بالا پایین با هم دیگه فاصله داشتش. به این شکل در واقع ما اینجا میبینید دارن زیر هم دیگه قرار بگیرن. رنگشون مشخصی کنم 80% خوبه. آره 80%. الان توی این سایز ها به این شکل اومد قرار. خب میریم تا مرحله بعدیش که اینجاست. یا میتونید رو 80% نذارید یا میتونید 100% بذارید. بهتر نذارید. برگرد حالت قبلش. آره بذارید 100% شما شد. لزومی دارید 80%. بذارید به این شکل. بیا اینجا و 100% بشه. یا تبلت دیگه، توی تبلت به این شکل قرار بگیرید. خب بریم و بالا تو پروداکت این که پروداکت این رو کپی کنیم، یعنی برای سایز دیگه هم همینجوری قرار بدیم. خب یه ذره این ریسپانسیو کردنش اینجاش یه ذره درگیری داشت دیگه. کنترل سی رو بزنیم و این رو هم جمعش بکنیم بیاریم پایین. اینم همینجا و این هم الان توی این سایز باید الان اوکی باشه. یعنی توی این سایز هم اوکی، توی این سایز بیایم دیگه اوکی نیست. خب توی این سایز هم اوکی هستش همه چیز. آره هیچ مشکل نداره. فونتاش اینا هم خوبه، به هم ریختگی نداره. ولی خب توی این سایز که بیایم، یکی سایز که بیایم احتمالا داریم به هم ریختگی باید درستش کنیم. توی این سایز خب توی این سایز هم بزنیم. خب خوبه به هم ریختگیش اینقدر زیاد نیستش. نه اوکیه. تمام سایز ها رو الان ما کامل فول داینامیک داریمش. قشنگ هم یعنی این شکل از فلکس هم استفاده کردیم. خیلی آمو بردن راحت درش. خب بریم انتهاش رو در بیاره. حالا این موارد میتونه توش قرار بگیره. حالا این زیاد چیز سختی نیست، سریع قرارش میدیم و این رو هم میتونیم از در واقع رپ بسازیم و مقادیر رو پیاده سازی بکنیم. کلون 5 دقیقه فکر کنم 2 تا فیلم دیگه نیاز داره.